من و مجتبی وقتی 19 سالم بود با هم ازدواج کردیم. مجتبی و پدر شوهر جوونم با هم زندگی می‌کردن و ما توی خونه 2 طبقه بودیم. من و مجتبی طبقه بالا و بابا رضا طبقه پایین. مجتبی دائم به خاطر شغلش تو مأموریت بود و من و بابا رضا تنها بودیم. گاهی برای تمیز کردن خونش میرفتم پایین و اونم چون میدونست من از تنهایی میترسم، شبایی که مجتبی نبود میومد بالا پیش من میموند. توی یکی از این شبا بهش گفتم بابا رضا چیزی نمیخوای برات بیارم؟ گفت نه دخترم، بیا بشین پیشم تا با هم فیلم ببینیم. رفتم و اونم دستشو گذاشت رو پام و یواش یواش پاهامو میمالید. منم خودمو شل کردم چون منم نیاز داشتم. مجتبی هیچ وقت نبود. بابا رضا همون شب خودشو خالی کرد. چند وقت بعد بابا رضا تصادف کرد و توی یکی از ملاقات‌ها ازم خواست بعد از مرگش حتما از مجتبی حلالیت بگیرم. حالا اون مرده و من نمیدونم چه کار کنم. شما کمکم میکنین؟